سلام برابر چطورید؟ خوبید؟ آقا یه ویدیو گذاشته بودم قبلا که با سی پی 10 سال پیش کال آف دیوتی وارزون پلی دادم. اونجا سی پی داشتیم کورای 5 4460 بود. امروز رفتیم تو بازار دیدیم یه دونه سی پی خوب و تر و تمیز هست، از همه جا قیمت گرفتیم و تا 4 میلیون قیمت میگفتن. آخرش یه مغازه رفتیم آشنا بود. بعد اون همون ویدیو هم دیتا گراف بود. تو تبریز میتونید برید، اگه تو تبریز هستید میتونید ازش خرید کنید. همه قطعات رو دارن، قیمت ها رو فوق العاده خوب و منصفانه میدن نسبت به فروشگاه های دیگه. برزن به خدمت سی پی یو که امروز رفتیم دیدیم 4770 بود که کورای 7 4 تا هسته داره، 8 تا ترید داره که از هایپر تریدینگ پشتیبانی میکنه. چرا من تصمیم گرفتم این سی پی یو بخرم؟ به خاطر اینکه اون سیستمی که حالا نشونتون میدم، اون سی پی یوش یه جوری بود که با کارت گرافیک کمی سازگار نبود، باتلنک ایجاد میشد، جلوگاه میشد. و تو بازی های سنگین مثل کال آف دیوتی وارزون یا بازی های دیگه سی پی یو 100% میشد و نمیچشید خوب. به همین خاطر امروز رفتم دیدم سی پی یو هستش، قیمتش اوکی بود. بعد گفتم بذار بگیریم و اینجا میخوایم بذاریم رو سیستم تستش کنیم ببینیم چه پرفورمنسی رو بهمون میده. بعد الان هم سی پی یو رو بهتون نشون میدن چه بدونید کدوم سی پی یوه. خب بعد میبینید که سی پی یو اینتل کورای 7 4770. این 4770 کا هم بود، ولی به خاطر اینکه زیاد نمیخوایم اوورکلاک کنیم یا فن خاصی نمیخواستیم واسش بگیریم، قیمت مناسبی این بود که بیس کلاکش 3.4 گیگاهرتز، فکر کنم تا 4 گیگاهرتز هم بوست کلاکش باشه. حالا تست میکنیم. کیس هم اینه که قبلا بهتون گفته بودم. نمیدونم تاریخ اینجا چیه. همین کیس قرار داخلش رو باز کنیم و این که سی پی یو رو عوض کنیم. سی پی یوش استاک هستش، باید زیاد تو دمای خاصی نباشه. گایز یه دونه سی پی یو دیگه خریدیم که این هم سی پی یو کورای 7 4790 چی هست که اینجا الان بهتون نشون میدم. ارزم به خدمت اینم میتونم زوم کنیم. خب آره گایز میگفتم یه سی پی یو کورای 7 هم که گرفتیم مال نسل 4 4790 چی هست که واسه این کولر خوب داریم که روی یه سیستم دیگه قراره زاش بذاریم ببینیم که چجوری کار میکنه. حالا مادربردش رو نشون میدم بهتون. خب گایز مادربردش اینه، مادربرد Z87. قبلیه هم Z87 بود تو اون یکی چیسمون، ولی این Z87 MSI G43. زیر این یه سی پی دوئل کور هست. قرار این سی پی یو رو برداریم، یه رم 8 گیگ 2400 مگا ترانسفر بذاریم داخلش. فنی هم که قرار استفاده کنیم اینه، هایپر 212 LED هستش که اینو از یکی از بچه‌های دیسکورد گرفته بودم. خیلی خوب داد. حدوداً 2-3 ماه پیش اینو 900,000 تومان گرفتم، دست دوم بود، ولی خیلی تمیزه و قرار اینو تو از کارت گرافیک هم که فعلا میخوایم باهاش تست کنیم GTX 1070 که داخل اون یکی چیز هست. اوکی، واسه این سیستم که قرار اسمبل کنیم یه ویدیو جداگونه باید بذارم. امروز فعلا تو این ویدیو اون سی پی یو 4770 معمولی رو قراره بذاریم رو چیس. رو ویدیوی بعدی حتما منتظر باشید تا آپلود کنم تا با این مادربرد و پاورمون چی بود؟ پاورمون یه پاور 850 واته که الان تو دسترس نیست، گذاشتم داخل یکی از ضربه ها. حالا تو اون ویدیویی که قراره بذاریم اونجا نشونتون میدم. فعلا بریم این سی پی رو عوض کنیم، این چیس رو عوض کنیم، در بیاریم سی پی شو، بعد ببینیم که تو چه وضعیه. اینم که قبلا تو ویدیو قبل دیده بودید. من روشنش کنم یه RGB روشن بشه. کجا بود دکمش؟ نکنید. این همون سیستمی که GTX 1070 داخلشه. 2 تا رم 4 گیگه، ولی همه رم‌ها با باس 2400 ان با CL9. این باعث میشه که الان بچه‌ها شاید بگن خب
این رما به چه در میخوره؟ DDR3 دیگه. خب اینجوری بگم گایز، یا کن شما تو رم‌های DDR4 خب مثلا باس 2400 داریم، 2100 داریم، 2666 داریم، 3000 داریم، 3000 و چند 900 و نمیدونم چند 3200 اینجوری برو بالا. حالا اینا گرونن نسبت به این رمایی که من دارم. رمایی هم که من دارم لازم نبود خرجشون کنیم، درسته؟ مثلا اینا رو داشتم زدم روش به خاطر اینکه CL یا تأخیر این رمای DDR3 کمه. چرا کمه؟ چون یکی از بهترین رمای بازار بودن اون موقع ها، یعنی آخرای بهترین رمای مثلا DDR3 اون موقع ها مثلا که خیلی پیدا میشد تو بازار، حدودا مثلا فرض کن 5 سال پیش 10 سال پیش تو ایران هم خیلی کم می اومد از این رما و گرون بودن اون موقع تازه. خب اینا آخرای DDR3 ان دیگه. خب به خاطر تایمینگ خوبشون که CL میگم بهش CL 9 و باسشون هم که 2400 بعد تو بعضی از بنچمارک هایی که من گرفته بودم، بعضی از رمای DDR4 مثلا فرض کن DDR4 2400 DDR4 2666 من با اون دوتا رمی که تست کرده بودم این رمای DDR3 نسبت به اونا FPS بهتری میدادن، هم تو بازی FPS بهتری میدادن، هم تو خواندن و نوشتن FPS خیلی بهتری میدادن به خاطر تایمینگ پایینشون. حالا میریم تست کنیم. کارت گرافیکش هم اینه. فکر کنم این سی پی رو عوض کنیم مشکل لود سی پی هم درست شه، FPS هم قبلا مثلا تو وارزون 70 و اینا بود بالاتر بره. بریم که سی پی رو عوض کنیم. اینم سیز پایینشه، فن پایینش. فن این چیسه میتونیم مثلا اینجا 2-3 تا هم بذاریم. این قسمت ها اگه دیدیم زیاد داغ میکنه اونم SSD اونجا و اینم کنترلش اون چسبش فکر کنم کنده شده، باید دوباره بزنیم زش. بریم که عوض کنیم سی پی رو. خب گایز فن رو در آوردیم، این کمی وضعیتش خوش نیست، باید یه خورده تمیزش کنم. اینم که سی پی خمیر سیلیکونش هم به باد رفته، قرار یه خمیر سیلیکون خوب و درست سایه بزنیم بهش استفاده کنیم. یه خمیر سیلیکون با صرفه است. من حدوداً فکر کنم 2 ماه پیش خریده بودم اینو 250 تومن. یه فکر کنم یه 7-8 بار 10 باری هم میشه استفاده کرد. یه قاشق هم داره که رو سی پی میتونید قشنگ با تمیز روش بمالید. کولر مستر آیس فیوژن وی2 هستش واسه سی پی هایی که خیلی خیلی شاخ نیستن جوابه. مثلا اینو تو کورای 7 های نسل 12 میتونید بزنید، کورای 5 های نسل 13 میتونید بزنید، ولی سی پی هایی که یه خورده داغه مثل 12900 چه 13900 چه 13700 چه یا شبیه اینا، اگه خواستید میتونید تو یوتیوب تست کنید. اگه همچین سی پی داشتید یه خورده بهتر. این اوکیه ولی از اینم بهتر هست، مثلا Z9 و نمیدونم Z10 و اینجور چیزا هم بخرید کولر مستر. حالا اینو واسه من پیشنهاد داده بودن، گفتم واسه 4770 و 4790 چی اوکی. حتی واسه این چیز هم که اینجا میبینید در و داغونه یه چیز خوب واسش نخریدم. فنش رو نگاه کنید چقدر بزرگه این فنش، اینم رماش. بعد بغلش هم همیشه بازه، حتی زیر این فنه 3700X هست AMD، حتی میگه واسه 3700X هم این اوکی. پس سی پی هایی که زیاد شاخ نیستن و دماشون پایینه از همین کسی خواست میتونه استفاده کنه. خب گاهی سی پی رو در آورده، همونجور که میبینید اینم سی پی منه. اگه 3460 روش هادزی اونقدر خمیر سیلیکونه چیز شده بود، اسمش چیه، خوش شده بود، به زور تونستم با کاغذ دستمالی پاکش کنم. بریم چه اولش کنم. خب گایز از زایی که این فنو میبینید یه خورده گرد و غبار گرفته، منم فعلا خستم، حوصله پاک کردنشو ندارم. پس میریم اون فنی که اونجاست، اونجا این تمیز روی مادربرد، تو اینو قراره کلا برداریم و اون فن جر رو بذاریم دیگه بعدا. فعلا این فنو در بیاریم بذاریم روش. باتری گوشیم تموم شده بود، 10-20 دقیقه شارژش کردم تا این ویدیو رو بگیریم بریم چه داشته باشیم. خب اینم از فنمون، بریم جاش بذاریم فن تمیز. خب گایز یه نکته هم در مورد جا زدن سی پی یو بذاریم. معمولا مادربردهای جدید این گوشه ها رو میبینید، این بالا پایین سمت چپ
یه دونه فلش میذارن رو مادربردهای جدید که روی سی پی یو هم فلش هست. نگاه کنید سمت چپ پایین یه فلش اونجا نارنجی رنگ که اون رو دقیقاً باید مشابه مادربردشون چون فلش باشه باید بذارید. الان این مادربرد من چون قدیمیه اون فلش رو نزده ولی روی خود سی پی یو هستش. درسته؟ اگه دیدید اون فلش روی خود سویچ سی پی یو نیست، این شیارای بالایی سمت چپ و راست رو نگاه کنید. این یکیش چپه یکیش راست. نگاه کنید این بالا رو مادربرد هم دقیقاً همین چیزی هست. نگاه کن یه خار سمت چپ یه خار سمت راست. حواستون باشه اینا رو درست جا بزنید تا پینای سی پی یو تون رو به چخ ندید. و وقتی که سی پی یو رو میگیرید سعی کنید به پشتش این چیزا هستش دست نزنید، کلا از بغلاش دست بزنید تا یه چیزی نچسبه پشت این برده چیه پشت سی پی یو. نگاه کنید قشنگ همونجوری میگفتم این زوم نمیکنه چرا. بذار پشتی نشونتون بدم. نگاه کنید یه دونه خار اینجاست، اینجا نگاه کنید این قسمت یه دونه هم اینجاست. نگاه کنید اینجا. پس چون سی پی یو من اینجا و اینجا خار داشت گذاشتم. معمولا هم 99% وقتی سی پی یو رو جا میذارید اعدادی که روش هست نوشته هاش به طرف خودتون هست. یعنی چه اگه شما درست بذارید به سمت خودتون، وقتی هم سی پی یو رو جا میزنید تو اکثر سی پی یو ها اون اعداد باید به سمت شما باشه. ولی بازم حتما نگاه کنید، شاید تو بعضی از سی پی یو یا مادربردها اینجوری نباشه. حتما قبلش اینا رو با دقت گوش کنید. بعد این کارو کردید سی پی یو رو جا زدید، به آرامی این پنل بالایو میگیم پایین. بعد اینجا یه زامن رو میارید پایین با آرامی. بعد میارید میذارید زیر این خار. چرا نمیاد؟ خب حل نکنید. الان قشنگ اوکی. الان بریم خمیر رو بزنیم، خمیر سیلیکون. خب اینم خمیر سیلیکون گایز. نگاه کنید یه خورده دستم روغنی حالت شده. چرا؟ چون وقتی که گذاشته بودیم اینو تو راه آوردیم یه خورده بالا پایین کرده، یه خورده داخلش به هم خورده ولی مشکل نداره. چشم کنید. خب گایز خمیر رو مالیدیم. همونجور میبینید بهترین حالت این که شما خمیر رو بمالید روی سی پی یو اینه که یه قاشقی داشته باشید، همچین قاشقی خب که معمولا هم کنار خمیر سیلیکون دارن. اگه ندارید میتونید هم بخرید، حالا چیز خاصی نیست. بهترین روش که جواب داده و تو یوتیوب هم میتونید پیدا کنید اینه که کلا خمیر سیلیکون کل سی پی یو رو قشنگ بگیره. بعضیا میان ضربه دری میزنن، نمیدونم بعضیا میان دایره‌ای میزنن، بعضیا همینجوری یه نقطه میذارن وسطش. همه اینا تست شده، تو یوتیوب هم هست که بهترین روش اینه که اینجوری کلا روی کل سی پی یو بمالید. حالا اگه هم نمالیدید مشکل نداره. معمولا بهترین روش اینه که یه ضربه در میزنن، از بالا به پایین اینجوری ضربه در میزنن. بعد یه دونه از بالا به پایین میان اینجوری یه خط افقی، بعد یه دونه خط عمودی هم اینجوری از وسطش میرن که اینم حالا اوکیه که بعد این که سی پی رو فن سی پی رو جا گذاشتید اون لاینایی هم که وسط خالیه وقتی که سی پی رو فشار بدید، فن سی پی رو فشار بدید، معمولا ما بین تمام نکات خودش تقسیم میشه. ولی حالا من خودم چون قاشق داشتم به همه جا مالیدم. و اگه این گوشه هایی هم که میبینید بالا پایینش اگه دیدید که یه خورده اومده بیرون میتونید با هم قاشق رو تمیز کنید. بعد قشنگ از این دور اینجوری بچشید بیاین تا تمیز کنید، بعداً چه مشکلی پیش نیاد. آزادن سی پی یو هم بدسازی سخت نیست، ولی این سی پی هایی که این فن استوک دارن یه خورده اگه پیناشون خراب بشه، این پینایی که پشتشونه، خب بعدا مشکلی ایجاد میکنه. سعی کنید وقتی جا میزنید با دقت جا بزنید. پیشنهاد من اینه که وقتی میخواین جا بزنید اینو رو میبینید، اینا رو هم بچرخونید به سمت راست همشونو اینجوری. خب اینم بچرخونید به راست، همشونو بچرخونید به سمت راست.
بعد خواستید جا بزنید فقط اینجوری بذارید رونا، پیناشون رو تنظیم کنید از سر 4 گوشه، بعد فقط به صورت ضربه دری اینجوری یا اینجوری یا اینجوری فشار بدید. اگه با 2 دستم باشه خیلی راحت درید. بعد دیگه خودشون گفت میشه، چون اینا رو به سمت راست چرخوندیم وقتی رفت تو اینجوری پشتش گفت میشه. اگه پینای سپیوت مشکل داشت، اگه دیدید این پینایی که اینجا هست از همدیگه فاصله گرفتن به سمت بیرون اومدن، میتونید بیاین اینا رو قبلش به سمت چپ بچرخونید. بعد که چرخوندید بیاین پشت، اینا رو اینجوری با دستتون یه خورده فشار بدید تا فاصله شون کمتر بشه، تا وقتی میره داخل این سوراخ‌ها به مشکل بر نخوره. خب گایز، من فن سپیو رو هم جا زدم. اونجا میبینید یه خورده این چپ شد. آرم اینتل هیچ مشکل نداره. این شما میخواید اینو جا بذارید اینجوری باشه، یه خورده بالا باشه، آرمش بالا باشه، چپ باشه، راست باشه، پایین باشه، هر جور دیدید اوکی در میاد اونجوری بزنید. چون الان نگاه کنید سیمش قشنگ هیچ جا درگیر نیست. نگاه کنید نمیتونه بره سمت چپ فم بخوره، نه نمیره پایین، نه درگیر نیست. بخواید میتونید زیر اینم جاسازی کنید اینجوری. ولی چون اینجا هیت سینک مادر بورد هست، من نمیخوام زیاد بهش بچسبونم که اگه این هیت سینک داغ شه نزنه این سیما رو چیز کنه، ذوب کنه. بریم که تستشو بگیریم و بهتون نشون میدیم. خب برای وقت سی پی رو زدیم، داره میاد بالا خوشبختانه. اینم وضعیت کیس، اینم ویندوزمون. بریم که یک تا جیم تست کنیم ببینیم اف پی اس مون نسبت به سی پی قبلی چقدر فرق کرده. خب گایز، همونجور که میبینید کلا تنظیمات رو تا ته بردیم بالا، گذاشتیم رو اولترا. خب دیگه از این بیشتر تنظیمات نه. اون وی سینک هم که آن کنیم چی میشه؟ اف پی اس رو 60 قفل میشه. همونطور که میبینید الان وسط فایت اف پی اس زیر 80 نمیاد و قفل شده. به صورت فول اچ دی داره اجرا میشه. تو لینایی که شلوغ نباشه مثلا اول بازی بیایم اینجا اف پی اس حدودا 135 و ایناست. الان با این شرایط که الان داریم میگیریم ناکن 145 هم هستش اف پی اس. الان اگه رممون رو بکنیم 16 که تو آینده واسش فکر دارم، احتمالا اف پی اس مون تا 180 90 هم بره. حالا من میرم داخل یه باتمت هم تست کنم اول بازی که زیاد شلوغ نیست، ببینیم اف پی اس هم میگیریم. باتمت ران کردم گایز، اومدم داخل باتمت. همونطور که میبینید اف پی اس 180 190 نکنید 189 90. ببینید وقتی که رم شما داخل کامپیوترتون پایین باشه معمولا کمتر رم مصرف میکنه. چرا؟ چون میدونه که رم 8 گیگه و میاد فشرده میکنه اطلاعاتو تا زیاد رم مصرف نمیکنه و میره از SSD یا هاردتون استفاده میکنه و به عنوان یه رم کمکی مجازی استفاده میکنه که تو ادوانس شیرینگ اونجا میتونید پروفایلش رو ست کنید که چقدر از SSD تون یا هاردتون به عنوان رم کمکی استفاده کنه. این باعث میشه که وقتی که رمتون کم بیاد از اون SSD استفاده کنید، درسته، ولی چون اطلاعاتو فشرده میکنه و یه خورده هم از هارد استفاده میکنه، سرعت پردازش کامپیوترتون میاره پایین و احتمالا یه خورده لج بشید وقتی که جیم سنجیم باشه، ولی جیم سنجیم نباشه زیاد سرعتتون فرق نمیکنه. ولی همین الان چون رم 8 گیگ اگه 16 بود اطلاعاتو میتونست فشرده نکنه و باعث میشد فریم ریت یا اف پی اس بالاتری بگیریم، که حالا من رمم اگه یه روزی اوکی شد حتما 16ش میکنم تست بگیرم. الان فعلا اوکیه. درجه دمای سی پی یو 62 که فعلا نرماله. تا 80 درجه این سی پی یو جا داریم تا بریم جلو.
قشنگ خیلی روون داره کار میکنه. الان یه خورده تو دوربین شاید دیلی داشته باشه وقتی من اینو حرکت میدم. نگاه کن چقدر کوالیتی بازی بالاست. الان من اومدم تو وسط فارم میکنم با تنظیمات ماکسیموم که بیشتر از این نمیتونیم ببریم اینجا. آخر تنظیمات گرافیک FPS نگاه کنید وسط بازی شالا یه خورده شلوغ در شده. 130 قشنگ گفته، یعنی یه نفر مانیتور 120 هرتز داشته باشه اولای بازی 130 میگیره. حالا خیلی بچه‌ها چت سیستم های خیلی قوی دارن میان بعضی از تنظیمات رو میارن پایین، مثلا های کوالتی باتری رو برمیدارن، نمیدونم اسپیلر رو برمیدارن، یه خورده FPS شون میره بالا. مثلا نگاه کن الان FPS رفته بالا. یه خورده تنظیمات هم میشه کرد. تازه سی پی یو یه خورده هم میشه اوورکلاکش کرد. درسته چی نیستش 37 معموله، ولی یه خورده هم میتونیم بوستش کنیم و ببریم بالا. بعد رم هم ببریم بالا راحت. تو اینجور شرایط تو میدلین مثلا 170 80 راحت میده. بعد اون یکی سی پی یو نمیشه 4790 چیه. فردا یا یه روزی حالا حوصله‌ام اوکی شد واسهش ویدیو رکورد میکنم، سیستم اسمبل میکنم، دقیقا کپی این کیس از این کیس دوتا میشه و این بار اون 3060 تی آی ما میندازم روش با رم کورسیر وینجنس که گذاشته بودم اونجا واسه این سیستم بذاریم. خب دمتون گرم چه ویدیو رو دیدید گایز. اگه نظری چیزی داشتید حتما کامنت بذارید. اگه دور بر تبریز هستید میتونید این سیستم رو از من قیمت کنید. قیمت به روز بازار رو بهتون میگم، تخفیفم میدم نسبت به بازاری که الان هستش با این وضعیت دلار. اگه کسی خواست بخره حتما تو اینستاگرام، حالا اینستا چه فیلتره، تو دیسکورد چیزی یا داخل کامنت ها به من پیام بده. پس منتظر ویدیوی جدید اصلیمون باشید که اسمبل ویدیو سیستم جدید اونه با 4790 چی با یه فن غول که میخوایم 4790 چی هم این بار اوورکلاک کنیم تو مادربرد MSI. دمتون گرم. سابسکرایب و کامنت لایک یادتون نره. بای بای.